أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسوله وحبيبه خير الأنبياء بالقاسم المصطفى اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الأئمة المعصومين الغر الميامين، سيما بقية الله في الأراضين، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. ما زیاد میشنویم باید از زندگی اهل بیت عصمت و طهارت ایدیل بگیریم، اونا را ایدیل اختیار کنیم، از زندگی اونا درس بگیریم. اما واقعا بایم توخ کنیم که اونها را ایدیل تیار کردن در منی زندگی در چی معنی و واقعا توخ کنیم که ما در حقیقت اونها را در منی زندگی خو ایدیل تیار کرده یا نه. در او در منی زندگی های خو برای سیره از اونا عمل منی یا نه منی. شما توخ کن ایگو کس را ایدیل قرار دادن در چند معنی ممکنه باشه. یک قسمی از ایدیل قرار دادن در زی معنی که تو عین اعمال و عین رفتار یزو شخص را انجام بیدی. ای که ما اهل بیت عصمت و طهارت را برای خو ایدیل قرار میدی، یک معنی ایدیل قرار دادن در زی معنی که ما عین کارهای زونا را انجام میدیم. مثلا ایام فاطمیه هست، ما حضرت زهرا سلام الله علیها را ایدیل قرار میدیم. یک قسمی از ایدیل قرار دادن حضرت زهرا سلام الله علیها ای است که ما عین کارهای بیبی دو عالم را انجام میدیم. آیا واقعا در زی معنی ما میتونی حضرت زهرا را ایدیل قرار بدی، الگو قرار بدی برای از خود؟ بله مش نه، میتونی ما این کار را کنی. مثلا عبادات حضرت زهرا را انجام بدیم. امام حسن مجتبی علیه السلام میفرمود مگفت ما ریزه که بودی هر شو که از خواب بال نشدی نصف شو بلا استثناء هر شو که ما بال نشدی میدید یا مادر ما در حالت رکوع است یا مادر در حالت سجده بلا استثناء. دائم الصلاة بود حضرت زهرا سلام الله علیها، همیشه در حالی نماز خواندن بود. نمازهایی که بیبی دو عالم میخوان. بله مش نه انسان که است در عبادات حضرت زهرا را ایدیل خود تیار کرد. البته از یک لحاظ دیگه هم مش ایدیل گفت که انسان مطلب توخین حضرت زهرا سلام الله علیها و امیتر ائمه اطهار علیهم السلام یگو تر بعد دیگری داشت که دمنی زنا مو ایدیل قرار داده نمیتونی اونا. مثلا اونا علم غیب داشت، مثلا اونا معصوم بودن، مثلا برای اونا جبرائیل نازل مشوده. در ازی ابعاد مو اونا نمیتونی ایدیل قرار بدی چون شدنی نیه، فقط اونا هی میتونه باشه. اما در ازی مسائل مو میتونی اونا را ایدیل قرار بدی. برای عبادات حضرت زهرا سلام الله علیها را انسان ایدیل قرار بده. امام علی علیه السلام را انسان ایدیل قرار بده. کس نگه که ما کجا و حضرت زهرا کجا، ما کجا و علی ابن ابی طالب کجا.
چطور مجمع علی ابن ابی طالب را یا حضرت زهرا را برای خو ایدیال قرار میده؟ این غلطه ای گبا. اینا وسوسه های شیطان است که در دل انسان میندازه. در دل زنها میندازه مگه تو کجا و زهرای مرضیه کجا؟ تو میتونی زهرای مرضیه ورشونی؟ از اولی مثلا فرض کو در نماز بخوانی مثلا. اینا تمام وسوسه های شیطانیه. تو کجا و علی مرتضی کجایه؟ نموشه اصلا. اینا تمام شیطان در وسوسه مونه در ذهنهای در دلهای انسان. عزیز من، وقتی که اهل بیت علیهم السلام اگر قرار بود اوتر کارهای انجام بده که ما نتونی اونا را انجام بدی، خب اصلا چرا خدا اونا را برای مشمول رهبر قرار داد؟ اگر قرار بود که علی مرتضی اورنگ اعمال انجام بده، اورنگ رفتارها را انجام بده که ما و شما نتونی اورنگ کارها را انجام بدی، خود چرا اونا را برای سری از ما و شما انسان کامل قرار داد؟ چرا خدا متعال اونا را واسطه قرار داد برای از ما و شما؟ پس معلوم است اونا اوتر کارهایی مونه که ما هم میتونی انجام بدی شده دیگه. و الا اگر اوتر کارهایی قرار بود که علی علیه السلام انجام بده که ما نتونی انجام بدی، خود چرا علی علیه السلام را خدا رایی کرد؟ فرشته رایی مکد دیگه. ملائکه را خدا رایی مکد. ملائکه اورنگ عبادت مکد، اورنگ سجده ها انجام میداد، اورنگ رکوع ها انجام میداد که ما و شما نمیتونیم. از بس یک بشر خارج است. اما وقتی که علی علیه السلام را خدا رایی مونه، در عنوان یزی که این ایدیال است تو است، خدا میگه که این فی اسوه رسول الله فی آیت چیزی مدر شد، میگه رسول خدا برای شما ایدیال است. حضرت رسول خدا از امام علی و حضرت زهرا مقامش بالاتر. خدا میگه از رسول خدا اسوه بگیرین، یعنی عین رسول خدا عمل کن در مقام اعمال، در مقام رفتار. قرار است ما از رسول خدا اسوه بگیریم. پس اینا تمام گبهای شیطان است که مگه ما کجا و علی مرتضی کجا، ما کجا و فاطمه زهرا کجا. تو که عزیزان گرامی، ائمه علیهم السلام دو بعد داشتن، در مقام امامت و در مقام ولایت و در مقام معصوم بودن، در مقام علم غیب داشتن. او یک وادی جدا است که گفتم ما در اونجا نقد از اونا میتونی اونا را ایدیل خود تیار کنی، نه در دو جاها ما میرسیدن میتونی و نه از ما خواسته که تو برسو. او یک الگ وادی است، یک الگ فضا است. اما اهل بیت عصمت و طهارت درست علم غیب داشتن، اما در برخورد با مردم اهل بیت عصمت و طهارت بالکل مثل مردم عادی رفتار میکنن. در برخورد با مردم عادی بالکل مثل مردم عادی رفتار میکردن اهل بیت عصمت و طهارت. از علم غیب خو استفاده نمیکردن. چرا؟ از علم غیب خو از این خاطر استفاده نمیکرد چون اگر تمام در هر جای اهل بیت از علم غیب خو استفاده میکرد، اول چه ما اشکال میکرد، ما اگر ما علم غیب میداشتم خو ما مکارم میکرد. ما علم غیب میداشتم، ما اونا علم غیب داشت. نه، امام علی هم زو خاطر در خیلی از جاهات وقتی که قد مردم در روی موشه از علم غیب خو استفاده نمونه. امام علی علیه السلام امام علی علیه السلام اگر خبر نبود ابن ملجم شیر مکشه، خبر بود. خود امام علی خبر داده بود. یک روز در جمع اصحاب نشسته بود، روی ابن ملجم گفت یک روزی تو گفت ریش از مرا قد خون سر ما خضاب کنی. گفت روی بریش علم غیب داشت، امام علی خبر کرد. اما در مقام کارهای زمینی، در مقام عمل در روی زمین، امام علی علیه السلام وقتی که صبح شب 19 مثلا روز 19 ماه مبارک رمضان در منی مسجد که موره، وظیفه امام علی اونجا چیه؟ وظیفه شرعیش اونجا چیه؟ کسی که در مسجد خوابیده باید تو بیدار کنیش. تو حکم شرعیه. تو اگر در منی مسجد بولی دیدی وقت نماز کسی خوابیده، حکم شرعیش همی که باید بیدار کنیش. امام علی در قاتل خور بیدار نه. اما ای که او قاتل شسته، امام علی قد علم غیب خو خبر داره، اما قد علم عادی امام علی مکلف است و موظف است که یک آدمی که در مسجد خوابیده باید بیدار کنه. قد علم غیب خو برخورد نمونه. امام حسین سلام الله علیه مگر خبر نبود در کربلا ما شهید میشون؟ خبر بود امام حسین سلام الله. بارها در طول سفر بارها امام حسین سلام الله علیه انا لله و انا الیه راجعون خوانده بوده، خبر بوده. خب اما چرا رفت امام حسین سلام الله علیه؟ چون امام وظیفه نداره که مطابق علم غیب خود تکلیف انجام بده. امام وظیفه داره که قد علم عادی تکلیف انجام بده.
امام قد علم غیب خبر داره ما به شهادت میرسیم، اما قد علم عادی امام خبر نداره ما به شهادت میرسیم. 18,000 تن خط از کوفه آماده برای امام حسین سلام الله علیه. مردم دعوت داده، پورا یک شهر دعوت داده، بیا امام مو پشت سر تو ایستاده ای. علم عادی چی موگه؟ علم عادی امیر موگه بابا پورا شهر پشت سر ما ایستاده، ما باید برم به سمت کوفه. همزو خاطر امام حسین به سمت کوفه موره. اما ای که امام خبر داره ما به شهادت میرسون در وسیله علم غیب خبر داره، لیکن امام حسین بریز و عمل نمونه، قد علم عادی پیش موره امام حسین سلام الله علیه. یا مثلا شما توخین منذر ابن جارود یکی از اصحاب امام علی علیه السلام بود. امام علی ایر گرفته بود ایگو جای در زمان حکومت خو ایگو جای حاکم تیار کرده بودشت، حکومت مکرد. یک روزی در امام علی خبر رسید که منذر ابن جارود کرپشن کرده، پیسه خورده دمانی حکومت است. امام علی فوراً شر ازل مونه، فوراً دیسمیس ختم. از او بعد امام علی بلش لیتر لکھائی نه، لیتر شد دمانی نهج البلاغه است. منذر ابن جارود را چی موگه؟ موگه حسب و نسبی خانوادگی است تو، یعنی حسب و نسب و نسل پدر و آبا و اجداد تو، یعنی حسب و نسب تو مورا بازی داد. کی در روی قبر میزنه؟ امام علی. امام علی چطور بازی مخره یار؟ امام علی میتونه بازی بخوره؟ علم غیب داره و امام علی چطور بازی خورد؟ عزیز من، امام علی علیه السلام قد علم عادی خود رو عمل مونه، تاکه برای از ما و شما امام علی بیتن آیدیل شونه. امام علی اگر قد علم غیب خو قرار بود کار مکرد در زندگی منذر ابن جارود را در حکومت نمیشتد. گفت تو حسب و نسبی خانوادگی است تو مور بازی داده. یعنی امین جی توخ که دو نکته را امام علی در او بریز ما شما معیار وری بیان مونه. مگه توخ کو هر کسی را که از حسب و نسب خانوادگیش مطمئن شدی برو در عنوان حاکم برای خود انتخاب کنو. هر کس و ناکس را انتخاب نکو برای از خود عنوان حاکم. توخ کو فیملی بیکگراوند چی رنگه مهم است. از او بعد دویمنا نکته را موگه کی و فقط تنها برای فیملی بیکگراوندش بس تکیه نکو. ممکنه ایگو آدم فیملی بیکگراوندش خوب باشه اما در مستقبل ای آدم ممکنه منحرف شونه. چقدر آدمایی در طول تاریخ وجود داشته که فیملی بیکگراوندش خیلی خوب بوده اما یک وقتی در طول تاریخ آمده که شیطان چرا فریب داده منحرف شده. دو نکته امام علی، یکی که فیملی بیکگراوندش توخ کو بابیش کیه، آبا و اجداد چی کیه، از کدام خانواده تعلق داره، از اگر از خانواده سالم و صالح بود انتخاب کشید. از او بعد مگه بس فقط برای زمین اکتفا نکو، ممکنه صبح روز منحرف شونه. پس توخین امام علی علیه السلام درو قد علم عادی خو عمل، قد علم غیب خو درو عمل نمونه، قد علم عادی درو برخورد مونه. برای چی؟ برای از اینکه نشون بده که شما هم میتونید، تو هم میتونی مثل من علی باشی، تو هم میتونی مثل فاطمه زهرا باشی. این از این خاطر امام علی در روی کارا انجام داری. پس کس نگه که ما کجا و علی مرتضی کجا، نه. عبادات زهرای مرضیه را برای خود ایدیل تیار کنیم. به خدا قسم ممکنه با این شما بعضی از گواهی ما سخت باشه، ما از اول معذرت میخوایم اما باید گفته شونه ای گواه. باور کنین خدا دمانی زندگی های از ما یک مقام دیپلماتیک داره. کم ذرا آسان کنم شده خدا جایگاهش دمانی زندگی از ما مثل یک پتله وری است. نعوذ بالله چندان اهمیت نداره. هر چیزی در زندگی اهمیت داره جز خدا. تمام کارهای زندگی از ما برای خدا اولویت داره. تمام کارهای زندگی خورمونی از او بعد موری طرف نماز. دکان قبل از نماز است، خانه قبل از نماز است، نان خوردن ولا حتی قبل از نماز است. تمام مفادات زندگی از ما از تمام قدر زیاد اولویت داره. اینا اگر شد از او بعد خدا مست دیگه. نعوذ بالله. باور کنین عزیزانی ما خود البته هر کس بل الانسان على نفسه بصیره. هر کس قد از خود بیشتر فکر کنه. قد نفس چی رنگه مبارزه میشه، میرنگه میشه دیگه. شاو بیشی قد خود فکر کو یارا واقعا خدا در زندگی از ما جای داره. اگر خدا در زندگی از ما جای میده پس این همه دروغ برای چیه در من جامعه؟ اگر خدا در من زندگی های از ما جای میده پس این همه حرامخوری چرا است در من جامعه؟ اگر خدا در من زندگی های از ما جای میده چرا این همه حق مردم خورده میشه در من جامعه؟ خدا نمیگه علم یعلم بان الله یرا. بنده من در تو نگاه مونم، در تو میبینم. اما تو را خدا اگر ما در یک جای بوری که کیمرا لگیده باشه
رفتار از مو قد از او وقتی که کمره در امور مینگر و قد از او وقتی که کمره نیه آیا فرق نمونه؟ 100% فرق مونه. وقتی دمانی یک دنه لیفت مورم کمره لگیده یا با خدا رفتار ما فرق مونه انت استموشم شور نمخرم از جب مگم یک دنه چیم در عمر نگاه مونه اما به خدا قسم خدا قدری یک دنه کمره دمانی زندگی ورزش نداره. بعض اوقات یک دنه شیشه امزو شیشه های دیدین همون شیشه ای که از برو که تو درون معلوم نمیشه اما از درون برو معلوم میشه رفلکس میرر کشید بوده. اگر ما خبر باشیم که اینجی روی بروی اسم رفلکس میرر لگیده یعنی ما اگر اولا بر نمینگرنم اولا بدرم بر نمینگرنم به خدا دیستای خود شور نمیده تر میشنم. چرا میگم یک دنه آدم اولا با ممکنه او تازه ما خبر نیم باشه یا نباشه میگم ممکنه یک آدم اولا به شیشته باشه که در اون میبینه با خدا شور نمیخورم از جای خود. اما متاسفانه خدا قدر یک رفلکس میرر به زندگی از مو ارزش نداره متاسفانه. اینی حال روز از مو است. اینی عبادتی از من فرقشی قد عبادتی حالا نگم امام سجاد علیه السلام چون باز ممکنه وہ کس بگم ما کجا امام سجاد کجا. اینی فرق عبادتی از من گناهگار قد عبادتی آیت الله العظمای بهجت رضوان الله تعالی. آیا آیت الله بهجت امام معصوم بودک؟ آیت الله بهجت امام معصوم بودک؟ نه. یک معمولی انسان غیر معصوم بیست که از ما شما وری بودک. اما نمازایش رو برین بخوانی دیدی توپ کردین ویدیوهایش هست. مون خدا توفیق داد سالها پشت سر از بزرگوار نماز خواندی. عجب نمازی میخواند. به خدا قسم یک روز یک رکعت نماز پشت سرش میخواندی تا یک ماه تو چارج مو بودی. تا یک ماه را فکری گناه در ذهن تو نمیاد. این قدر تو تا خدا نزدیک مو. اون رنگ نماز میخواند آیت الله العظمای بهجت. بر حبیب خدا ختم انبیاء محمد صلوات. الله صلی علی محمد پس نگیم نمازی از ما کجا و نماز زهرای مرضیه کجا نمازی از ما کجا. آیت الله امینی را یک کسی روی بری شمات اعتراض کرد گفت چطور موشه علی مرتضی شبا ده هر شو 1000 رکعت نماز بخوان چطور موشه گفت امکانش نداره. آیت الله امینی صاحب کتاب الغدیر در حرم امام علی بال شد در یک شو در روی بری امزو آدم 1000 رکعت نماز خوان گفت دیدی شد گفت ما که خاک پای شاگردای مکتب علی و ما تنیستم علی کجا ما تنیستم شد 1000 رکعت علی علیه السلام شبانه نماز میخواند. علامه امینی میاد عام آدم بود خواند شد. پس نگیم که علی علیه السلام کجا و ما کجا عزیزانی گرامی. آیا واقعا دمنی زندگی خو ما درو دمنی عبادات خو از علی علیه السلام پیروی مونیم یا نه مونیم درو عبادت های از ما شبیه عبادت های زهرای مرضیه است یا نه. آیا ما توجه دروم دمنی نماز خو مقدر یا نه. واقعا حیف است. این شده ولا نکته که مو عین یمزو عبادت ها را انجام بدیم. زهرای مرضیه دائم الصلات بود الله اکبر. و امام حسن هم مگفت بعد از هر نماز خو مگفت برای همسایه ها دعا مکدک زهرای مرضیه. اما چی همسایه هایی که چی کدن بعدش بعد زهرای مرضیه. این شده ولا نیش. دویم قسم ایدیل که مو میتونی قرار بدی ای است که مو عین یزو قرار نمیتونی انجام بدی. عین یزو کارایی را که اون شخص انجام میدد مو عین یزو را نمیتونی انجام بدی. لیکن از کارهای یزو مو میتونی مفهوم شر بگیری منی زندگی خو. یک درس از منی کارهای یزو مو میتونی در منی زندگی خو بگیری. مثال بزنم برای شما. حضرت زهرا سلام الله علیها و امام علی علیه السلام یک صلوات بخوانید بر محمد. مگه دو بزرگوار از دار دنیا یک چار دیواری داشتن و یک دنه پوستی گوسفند که برای امزو پوستی گوسفند هم نان مخوردن اینا و هم خواو مکدن دو بزرگوار. ای آیا موشه که بز مو بگی موم بز یمی تر کار کنی مثلا موم بوری ازی بعد از دمانی خانی ختام فرشا را جمع کنی یک دنه پوستی گوسفند مثلا بوری بیدی مثلا موشه ای کار نمش. حضرت زهرا مثلا دمانی خانه خو قد برتنهای گیلی یوز مکد مثلا بس مو بگی آلی مو هم بوری برتنهای شیشهی و نمیدونستی لپرتاو کنی برتنهای گیلی یوز کنی نه کس نگفته ای کار کن.
اما ازی کارهایی که زهرای مرضیه و امام علی علیه السلام مکدن تو بیا درس شی درس کدام چیز رو بگر، درس ساده زیستی رو بگر، درس ساده زندگی کردن رو بگر، درس قناعت پذیری رو بگر که قانع بودن در کم، درس قناعت رو بیا از اینا بگر. آیا واقعا امروز زندگی های از ما شبیه زندگی های از اونا است واقعا؟ آیا ما قانع است در کم زندگی های از ما رو با این شما بودن توخ کنیم؟ امروز اگر دختر خورما میخواهیم در شوی بدون مگم که نه، دختر ما باید در منی اوتر خانه بوره که از خود حسین کنه کمره داشته باشه، کنه چیولانچ داشته باشه، کنه بیچک داشته باشه که فلان داشته باشه فلان. ما دختر خود در منی خانه که 60 متر زمین داشته باشه به این همونم. زهرای مرضیه در من یک خانه زندگی ما یک چهار دیواری، یک خانه گیلی بسیار محقر در او زندگی مونه. قد یک دنه پوستی گوسفند در او زندگی مونه زهرای مرضیه. ما میتونیم این کار کنیم. بعضی هم گاو او زمانه تمام میتر زندگی میکرد. نه عزیز من، کی گفته تمام میتر زندگی میکرد؟ علی مرتضی وقتی که در زمانه خلافت بودد گفت من بلد استم اصل بخورم، من بلد استم قدمزو آرد سفیدی که منی خلاصه ذرات نداره، قدمزو آرد سفیدی که خوشمزه نانها درست میشه، سفید نانها درست میشه، من بلدم قد آرد سفید نان درست کرده بخورم مزه بیده. اما من علی کار را نمونم. من علی چطور شکم خور سیر کده شوخوشونم در حالی که ممکنه در یمامه بودن انسان قد شکم گشنه سر بلی بالشت بیده. اینی علی مرتضی اصفر. نگیم که اون زمان هر کس همیتر غریب بود. نه، علی موگه من میتونم اصل بخورم، من میتونم امورنگه که امیرها قد آرد سفید نان پخته کده مخورم، من میتونم امورنگه بخورم. اما علی نان جو مخورده، نه از نداری. اینی زندگی علی علیه السلام است. لیکن ما وقتی که متاسفانه نوبت در عروسی دختر و بچه ما برسه حاضر نیست دختر خورده یک خانه ای که مثلا فی الحال یک دنه کمره داره در اونجا بر رهی کنی بشیره مثلا، یا یک خانه ای که 60 متر زمین داره در اونجا بر رهی کنی. اینجا ما دیگه از سیره اهل بیت دیگه تبعیت نمونی. دیگه او چیم زهرای مرضیه برای ما آیدیل نیه، دیگه او چیم امام علی برای ما آیدیل نیه. آن در بعضی جاگا ما خوب قناعت داریم، در بعضی جاگا ما خوب ساده زیستی رو یاد داریم. مثلا دختر یا بچی ما دیگه شهر دیگه در هاستل بوره برای تعلیم حاصل کدو، این بنده خدا حاضر دختر شده یک شهر دیگه بوره در منی یک دنه کمره 12 متری قد 6 دنه دختر 5 سال زندگی رو تیر کنه برای اینکه تعلیم حاصل کنه. اما اینمی آدم وقتی دختر خود دشوی میده حاضر نیه در منی خانه 60 متری دختر بوره کنه. اونجا چطور زندگی کرد دختر تو؟ اونجا دختر تو نبود. در یک شهر دیگه در هاستل رهیدی در یک کمره 12 متری که 6 تنه دختر 5 سال زندگی نه. برای موکیت در سختی زندگی مونه. معلوم هم نیه روز چی مخرشا و چی آوار مناسب چی مبشه معلوم نیه. مگه بیل زندگی کنه برای چی؟ تعلیم حاصل کنه. خب که چی؟ اما وقتی که می دختر خود بیا در منی ازدواج هم می کار کنو، در منی ازدواج هم می ساده زیستی کنو. سخت نگر، دیماندای کلان نکو دختر ما باید در فلانه جای خانه داشته باشه، این تا قالین داشته باشه، اون تا چیز برش بیگر، اون تا گاڑی برش بیگر. چرا؟ متاسفانه بزو چه ما خودون خود مگی ما ایدیل از ما حضرت زهرا سلام الله علیها بس کالای سیاه پوشیده مایی در مجلس ازای ششته بز ما گریم مونو برای زهرا. یک از استادای من گفت ما قد یک دارم زی مسیحیا بحث کدوم یک روز مگاخر قانع شده بود. گفت که ما خود ما مسیحی گفت ما خود ما شخصا اعتقاد دارم که بهترین ایدئولوژی دنیا را مکتب تشیع داره. قانع شده بود و اعتراف میکرد. قبول دارم، قانع شدم که بهترین ایدئولوژی را مکتب تشیع در من عالم داره. از این بعد خیلی ایدئولوژی پیدا نمیتونی. اما گفت که چیکار مگه گفتم خب چرا شیعه نموشه دیگه؟ مگه نه شیعه زی خاطر نموشون که بهترین ایدئولوژی است، خوب قانون داره، خوب دستور داره. اما گفت ضمانت اجرایی نداره، یعنی در مقام عمل اپلای نموشه. ای استاد من گفتم چرا نموشه اپلای؟ گفت خب نشا بیدی کجای اپلای میشه؟ گفت من نشا بیدی. مگه ما سر ما تاش گفت مرا مگه دارم از ما ورشی آیا که درو آبروی اهل بیت را درو برد رایی است. کجای مگه نشا بیدی؟
برای کدام تعلیمات امام صادق در جامعه در عمل میشه. مادرای از ما برای کدام سیره زهرای مرضیه در عمل کدری است. دخترای از ما برای کدام سیره زهرای مرضیه در عمل کدری است. جوانهای از ما برای کدام سیره ابا عبدالله حسین در عمل کدری است. مر نشان بدین گفت. نشان بدین مگه صاحب متاش گفتم راست. مظلومیت اهل بیت عمیق از بس است برایش گیری از ما و یاد ما افتاد. که در آبرویش برداری اون قدامان از خود خود مادر. اینی است عزیزانی گرامی سرزدستی. عروسیای مرباین شما بولین توخ کنی؟ چی حال روز است دملی عروسیای از ما؟ یک دن عروسی 60-70 لک روپیه در منش خرج شده رایی است. بخش یک شو عروسی در او کالای 3 لک روپیه والا خریده رایی است. بیری از تلای 30 لک روپیه تایش گب نمیز ندارو. کالای خلتی خدا خبر چند لک روپیه. آجکل خود نو پارتیام آماده. نمیدونم خدا خبر دنامی انگلیش نامام داره که ماده دیدایت مام نمونه فلانا پارتی. بابا ایش بودم پارتیه ایش پارتی سهیلیای بیری است. او ایش پارتی چیه؟ او ایش پارتی دوستای ناماده. او ایش دیگه چیه؟ ایش فلانا پارتیه. تمام شد وقتی که جمعونی 60-70 لک روپیه در برای یک ازدواج خرج میشه. آیا حضرت زهرا و امام علی امیرن عروسی کده بوده؟ جهیزیه وقتی که میخواه دختر خود جهیز بیده در روخ مردم میکشه. آیا همسایه ها باید نگاه کریم که تو اونو رنگ فریج داری بیا ماستو کده خوبتر شده رو دختر خود داریم دارم. بس او دختری همسایه غریب را هم دمنه خانه خود دعوت میده که بیچاره نمیتونه یک معمولی فریج برای دختر خود بخره. او دختر بس فریج ها و جهیزیه استور بینگرنه بس با توقع داری زندگی نحس استو برکت پیدا کنه. دل یک دن دختری غریب را موسوزندنی زجر میدی در او قدزی کارهای خوش قدزی کالها و قدزی رنگ عروسی گرفتن های خو از او باید توقع داره این زندگی است تو منش خدا برکت بندازه نه حس پوش زندگی است تو. یعنی حال روز از ما است عزیزان گرامی به خدا قسم باین کم ذره مثل زهرای مرضیه و امام علی دمنی ازدواج های خود توقعات خود تا باید توخ کنیم که چقدر دمنی جامعه ازدواج زیاد میشه. امروز ایج ازدواج خبرین در کجا رسیده؟ به خدا قسم بچه های 35 ساله در اون نمیتونه عروسی کنه. ایج ازدواج بال رفته رهیه. این ایج ازدواج در اون بال رفته رهیه. ما بارها گفتم ما یک دنه از دوستای ما بود نکاح کده بود بنده خدا 1 سال از نکاحش تیر شد. ما گفتم بنده خدا چرا عروسی نمونی؟ خب نیه منی نکاح کده عروسی زیاد فاصله بفته منی نکاح و رخصتی خب نیه فاصله بفته کارها خراب میشه چرا ازدواج ننی؟ گفت حاجی آقا 10 لک روپیه در جیب من جرأت نمیتونم ازدواج کنم. این جوان کجا شونه؟ این بدبخت جوان چیکار کنه زبان؟ چیکار کنه؟ به خدا قسم تمامی از او پدرها و مادرهایی که قد دیماندهای زیاد از خود خو و قد توقعات بیجایی از خود خو در راه ازدواج جوانها رکاوٹ تیار موشه اگر اونمو جوان بوره یک سر زیزن گناه انجام بیده در تمام گناهایشی پدر و مادر شریک است. در روز قیامت باید جواب بده اینها و در روز قیامت برای نامه اعمالش تمام شد ثبت شده این چیزها. چرا تو رکاوٹ ایجاد کردی در ازدواج جوانها؟ امروز جوانها نمیتونه ازدواج کرده. مو کاری کرده که جوانها در سینگل و مجرد مندن مگر میارزه مگر ازدواج را یده کن مگر میارزه بیا مجرد باش مگر. خب از او باید شهوت خود چی کار نی جوانی عزیز؟ شهوت هم خود الحمدلله علیک کلچرهای در من جامعه از موم ده که شهوت بسیار داستانی پورا میشه. گفت آجیغا طور فکرش نکن ما برابر منم. فیسبوک زنده باد ولنتاینز دی زنده باد. بس وقتی که ولنتاینز دی رسید دختر شرف روی خوشیا کرد بس مگه چرا دختر گمراه شد بدبخت. اگر تو این قدر دیماندهای ازدواج را بال نمو بردی قدر توقعات غلط را بال نمو بردی ازدواج دختر خو و بچه خو زود مکدی امروز در ولنتاینز دی مردم روی خوشیا نموگه. تو شریک هستی در من گناههای از جوانها هر او پدر و مادری که رکاوٹ ایجاد کرد. بس بیا کالای سیاه بو پشت من مجلس اعضای فاطمه زهرا بس گریه میکن. نمیخواه زهرای مرضیه ایرنگا پیروکار. به خدا قسم قناعت پسندی کجای در من زندگی های از یک مثال بزنم از زندگی زهرای مرضیه برای شما. یک صلوات بخوانید. اللهم صل علی
خداوند متعال دمنی قرآن مگه خدا در او گفتاری منی قرآن مگه کی لن تنالوا البر آیت مشهور معروف است مگه لن تنالوا البر مگه شما دمنی انسانهای نیکوکار و دمنی انسانهای نجات یافته قرار نمیگیرین. لن یعنی هیچ وقت، لن دمنی زبان عربی انکار ابد است، هیچ وقت قرار نمیگیرین دمنی صف انسانهای نیکوکار مگر اینکه چیکار کنی حتی ینفقوا مما تحبون، حتی اینکه از او چیزهای انفاق کنین در راه خدا که خودشون خوش دارین، یعنی همزو چیزهایی که خوش داره برو فقیر رو دیدی در راه خدا انفاق کن. اگر این کار را نکنی تو در جزئی دمنی لاینی انسانهای نیکوکار دمنی انسانهای نجات یافته قرار نمیگیری، هیچ وقت قرار نمیگیری مگر اینکه بوری از اون چیزهایی را که خوش داری خود تو امزونا بوری انفاق کنی در فقیر آبید. اینی سیره اهل بیت است. اما ما چی کار منی؟ یک دنه جوڑا کالا را که بابی ما پوشیده بزوبات براری کٹیم هم شد پوشیده براری غلیم هم پوشیده آلی دا سوچ است که برار ریزرم بیدیه میر دا جانچی یا نه بزوبات یک دفعه دیسیجن مو چینج میشه کم د دین من رحم مای بزن مو جوړه کالار برده د دیوالی مهربانی وزولی این دیوالی مهربانی غریبا با یعقوب ریره البته د منی خانه خوب پیسم موشه یک شموگه نه امیر دی گیرتی آکوم دا خوب د درد مخه ویش موگه نه امیر قدم زید یگو خواب مانگره چک بیدی خوب د درد مخه یک دو نفرش بس موگه نه یار امیر بس دیگه زیاد پو امیر بیل د دیوال مهربانی امیر خوزو کنی دی دینزیرنگه مو د فقیر کمک مونی درو انفاق مونی درو بعد از بحث و مباحثه اما او چنبان شما تو که زهرای مرضیه چی کار مونه دمانی زندگی خانوما و مادرها و خواهرای محترم از ما درو میشنوه و شما مردها خبر دارین داستان ها دمانی زندگی یک دنه زن یک دنه چیز بسیار اهمیت داره. متاسفانه دمانی سوسایتی از مو کچھ زیاده اهمیت داره و او کالای شاوی آرزویشی است که شما هم شاید شنیده باشید مو زیاد دیدی از خاطر امزی کالا طلاق ها شده شنیده باشید از خاطر امزی جوڑه شاوی عروسی طلاق ها شده چرا برای از من جوڑه 30,000 روپیگی خریدی چرا 1.5 لک روپیگی نخریدی چرا اونور که ما گفتم دیسکو برای ششتم نخریدی یعنی تمام زندگی زن یک طرف یک جوڑه کالای شاوی عروسیش یک طرف این قدر اهمیت داره و چون شما تو که زهرای مرضیه کالای شاوی عروسی خود در فقیر صدقه میده زهرای مرضیه چی کار مونه؟ کالای شاوی عروسی خود که برای بیری از کدوم دهمیت چی تازه چی قدر مهمه کالای شاوی عروسی خود زهرای مرضیه بال کنه در فقیر صدقه میده خود شموره در خانه کالای زیر تایخانی خود پوشده مای دمانی عروسی خود شرکت مونه زهرای مرضیه ما پیروانی زهرای مرضیه یا نه ما درو زهرای مرضیه رو آیدیل درو قرار میدی اونا چی کار مونه؟ ما درو در سری کالای شاوی عروسی طلاق میگیری درو مادر گرامی کالای سیاه پش بیا دمنی ازای زهرای مرضیه گریه کنو بگی که ما پیروکاری است دوستم اصلی ما پیروکاری حضرت زهرا سلام الله علیها ما خود در وقت سماول گفتاری است لذا عزیزان گرامی اینی رنگ ما باید پیروکاری حضرت زهرا و ائمه علیهم السلام باشیم. از این پیش وقتی که ما گفت حضرت زهرا را ایدئل قرار بدیم ما خبرم شما این زیرنگ گبا میشنویدید که آن مثلا حضرت زهرا سلام الله علیها کارای خانه رو میکرد مادر و خواهرها شما کارهای خانه را کنین مثلا حضرت زهرا وقتی که امام علی در خانه میمد لبخند چهرهش بود اگه احترام میکرد او میداد حضرت زهرا امام علی را بله اینام گبای خیلی خوب گبا است اما چون در ایگو زخمی از مون نمینگه کس بلی ازنا حساس هم نیست چون چندانی دزمو ایگو خلاصه خواه مر خراب نمونه زندگی مر سخت نمونه بلی ازی گبار خوب زود مو گوش مونی خوب خوش مون ما ازی گبا همزی گبا بگیا جگا ازی گبای سخت شنگی که درد است دمانی جامعه ازمو که مو درو چی رنگ آبروی اهل بیت را درو برده رئی است اینی رنگ بیا پیرو اهل بیت باش اینی رنگ نانی ولیمه زهرای مرضیه و امام علی رو شما توخی امام علی نانی ولیمه خور نداشتک امام علی علیه السلام رسول خدا صلوات الله علیه گفت بر خدا خبر گفت گوشت قد از ما خدا روغن و نان و خرمایش قد از تو امام علی گفت امام علی مغمزره جنگی خور برد سودا کرد خرما و نان و آو و روغن و غیره گرفت گوشت رم رسول خدا آورد
یک دننانی ساده تمامی انسانهای را که امام علی دعوت داده بود قدمزو دعوت داد. البته اون قدر برکت داشت یک دیگ ریزه رو موقع پورا مدینه رو نان داده بود. یه از معجزاتش بود واقعا دمانی ازدواج امام علی. اما بیا عروسی از موش متوقع نانایشه متاسفانه چند خوراک تیار میشه آخرم چند تب دمانی کچرا پرتاو میشه. مو واقعا درو ایدئل تیار کردی حضرت زهرا امام علی رو دمانی زندگی هست. واقعا عزیزان گرامی جای فکر است واقعا. یک صلوات بخوانید بر اللهم صل علی محمد و آل محمد و خب عزیزان گرامی دیروز دیشب ما خدمت شما عرض کردم که بعضی اوتر وظایف است که وظیفه مشترکی بین زن و شوهر است. البته این وظایف را که مادر و عرض منم فقط برای مادر و پدر و زن و شوهر نیست، برای تمام ممبرز فامیلی است. اینا ما این شاید دو سه دنه دیگه عرض کنم زیاد وقت نیست. اینا فقط برای زن و شوهر نیست، برای بچه خانه است، برای بیرار است، برای خوار، برای تمام اینا کاربرد داره، برای تمام اینا مفید است، برای تمام اینا را عمل کنه. مثلا یکی دیگه از وظایفی که مشترک است بین تمام اعضای فامیلی او است که موږ تمام اعضای فامیلی باید همکاری کنه در منی خانه، هات پټاو کنه. هر کس باید وظیفه خود در منی خانه انجام بده. زن باید که شوهر مدد کنه، شوهر باید که زن مدد کنه. امام علی علیه السلام فرمود لا یخدم العیال الا صدیق او شهید. الله اکبر. متاسفانه در منی سوسایتی از مو مردان برای خود ننگ میدانه که در منی خانه کار کنه. خیلی کانسپت غلط است. بالکل قد سیره ائمه علیهم السلام ټکراو داره. امام علی چی موږ خانه خوره زن خوره هیچ اوتر مرد خدمت چی نمونه مگر که او یا صدیق باشه یا شهید باشه. این قدر مقامی از اون مرد بالا که در منی خانه قد زن خو کار مونه. یک وقتی زن تو مریض است نمیتونه کار کنه بالشو توی دو دنه پیله باشه. یک وقتی زن تو مریض است نمیتونه کار کنه بالشو توی دفعه خانه رو جارو بزنه چون خود جارو نیه ویکیوم کلینر است. یک وقتی زن تو بیچاره بخواب است نلغه بغل نمیتونه بالشو تو شاو نلغه بغل کنه. امام علی موگه اگر توی کار را کنی تو جزء صدیقین و شهدا میشی. این قدر مقامش بالا است. امیرنگا امام علی علیه السلام خود چه کار میکرد؟ امام علی در منی خانه قد حضرت زهرا کار میکرد. رسول خدا فرمود جلوس المرء عند عیاله احب الى الله من اعتکاف فی مسجد هذا. رسول خدا موگه اگر یک مردی فقط یک گنجه وری پیش زن و بچه خو بیشنه در منی خانه قد چند بیشنه گپ بیزنه رسول خدا گفت ای از اعتکاف شیشتن در منی مسجد النبی کده از او کده افضل تره در نزد خدا. اعتکاف شیشتن در منی مسجد النبی چقدر ثواب داره؟ خیلی ثواب داره. اما رسول خدا موگه اگر یک مرد بره فقط یک گنجه پیش زن و بچه بیشنه خالی قد چند خالی بیشنه گپ بیزنه از اعتکاف در منی مسجد النبی کده موگه بالتر است. عزیزانی گرامی چقدر خوب است واقعا. رسول خدا فرمود گفت اگر یک زنی یک دنه گلاس را در منی خانه شوهر خوازین جبال که در دیگه جای بیده امی قدر خدمت کنه امی قدر کار کنه یک زن. چون آجکل متاسفانه بعضی از زنها کم و بیش که یاد گرفتن موگه مو وظیفه نداری در منی خانه شوهر خو کار کنیم وظیفه نداری. بله عزیزم درسته اسلام برای تو واجب نکرده که تو کار کنی بولی لیکن اینی روایت ها هم بیشنو. رسول خدا موگه اگر یک زنی یک گلاس را در منی خانه شوهر خوازین جبال کرده در اونجی بیله خدا در روز قیامت 7 دنه دروازه جهنم را برایش بند مونه نجات پیدا مونه. این قدر مهم است عزیزانی گرامی. لحاظا خدمت و کار کردن در منی خانه تمام افراد خانواده باید وظیفه و دیوتی های خود انجام بده. این یک نکته دوم یکی از وظایفی که تمام اعضای خانواده را او صبر در برابر مشکلات و بلاها است. صبر کنه در منی مشکلات و بلاها. انبیای الهی عزیزان گرامی زندگی هیچ کس بغیر مشکلات و سختی ها نیست. باور کن یک قدر میسیجز مایه در منی فیسبوک وغیره آج آقا ایلی رنگ مشکل در منی زندگی مو ایلی رنگ بلا در زندگی مو امده ایلی رنگ سختی در زندگی مو امده. ما میگم زندگی کی کدام عاده یک تر انسان برای ما تو پیدا کن از انبیا و معمولی آدما که در منی زندگیش مشکل نباشه. تمام مشکلات در منی زندگی. انبیای الهی تو خو مرگ بچه دید مرگ اولاد دید مرگ جوان میدیدن اونا مشکلات اقتصادی میدیدن اونا. حضرت سلیمان را شما شنیدین دربارش. حضرت سلیمان در منی زندگی خو خدا هر چی که داشت دادک شده. حکومت داشت حضرت سلیمان ملک داشت حضرت سلیمان علیه السلام جن و هوا و تمام چیز در تحت تصرف شده.
اما موږ حضرت سلیمان یک دنه بچه فقط داشت و یک دنه بچه‌ش هم فالج زده بود. منی آیت قرآن است موږ مثل لاش ولی بود بچه‌ش. اونورنگ اولاد داده بود خودش. اونورنگ سختی در منی زندگی خودش حضرت سلیمان. حضرت ایوب علیه السلام را شما تو وقتی مرگی بچه دید، مرگی جوان دید، زنش ناجور شد، خودش ناجور شد، آبرویش مردم میخواست ببره، مال و اموالش از بین رفت. این رنگ سختی ها بوده. حضرت نوح علیه السلام از دست زن خو بیزار بوده. اینقدر زنی بد اخلاقی، قدر زنی بد خوی، قدر زنی بد تمیز. موقع در خانهش وقتی مهمان میماند، حضرت نوح وقتی مهمان در خانه میورد، موقع زنش از بقص جیغ شور شروع میکرد تاکه مهمانا بفهمه که یعنی مهمان خوش نداره. آبروی حضرت نوح را مبرده. حضرت هود میرنگه. مردم میماد حضرت هود را میگفت بابا حضرت نوح را میگفت پیغمبر خدا تو چی رنگ قنازی آدم زندگی مونی؟ حضرت نوح هود علیه السلام میگفت ما در برابری بد اخلاقی های ازی صبر مونم تا خدا مر اجر بیده. یعنی واقعا ثواب شید. حضرت هود میگفت ما صبر مونم تا خدا متعال مرا اجر شی بیده. لحظه مشکلات و سختیات در زندگی های کی نی عزیزان گرامی. تو که در من زندگی سه قسم مشکلات ممکنه باید. مشکلات اقتصادی، مشکلات جسمانی بیماری ها و مشکلات اخلاقی، بد اخلاقی بدخویی. مثلا شما تو که امام علی علیه السلام عرض کرد متمتازه از تمام دار دنیا مون چهار دیواری داشت و یک دنه پوستی گوسفند بود که در من زندگی در تای خانهشان آوار میشد. این میر فقط داشت در من خانه امام علی علیه السلام. رسول خدا صلوات الله علیه اولش میتر بود. حضرت زهرا سلام الله علیها موقع وقتی که ازدواج کرد رسول خدا در خانه ابو ایوب انصاری زندگی میکرد. یک سال همونجا زندگی کرد رسول خدا. دمزو دورانم عروسی حضرت زهرا میشه. موقع دور در یک جایی در محله نجارها در پشت قبرستان بقی بسیار دور از خانه رسول خدا او را حضرت زهرا و امام علی خانه میدن. همونجا مور خانه میگیره. بسیار دور و بسیار خانه محقر. یک شخصی بود در نام حارث ابن نعمان آمد خدمت رسول خدا گفت یا رسول الله ما خبرم شما ازی که زهرا از شما دور است ناراحت هستید. این حارث ابن نعمان همسایه ابو ایوب انصاری بود. یک خانه داشت اونجا. گفت یا رسول الله ما این خانه رو میدم خالیدم بی زهرا اینجا کوی که مامورم یک جای دیگر. رسول خدا گفت که نه اذیت مشی نکوی کار. اما او گفت ما خوش دارم این کار کنم. خانه را خالی مون زهرای مرضی اونجا ما. خانه لا عروس نداشت بی زهرا سلام الله. از او بعد موقع رسول خدا در کنار مسجد وقتی که خانه ها تیار مونه یک خانه ریزان برای زهرای مرضیه و امام علی تیار مونه. این قدر زندگیشان سخت تیر میشد. باور کنید یک آدمی از قبیله بنی سعد یک روز خدمت امام علی علیه السلام میرسه. امام علی میگه بیا بیش ما یک مقدار از زندگی از خود و زهرای مرضیه برایتون تعریف کنم نقل کنم. گفت زهرای مرضیه در من خانه ما این قدر از چا او بدل کرد که بدن چی زخمی شده بود. این قدر زهرای مرضیه در من خانه ما گندم را آرد تیار کرد که دستای مبارک اولیله زده بود زخم نشده. این رنگ زهرای مرضیه زندگی میکرد. قدینزی مشکلات اما زهرای مرضیه شما تو که چی رنگ خوب قد امام علی زندگی. یک روز نشد که امام علی را شکایت کرد. یک روز نبود که امام علی را خون جگر کنه زهرای مرضیه از خاطر مشکلات مالی که چرا ما اینقدر فقیر هستیم. مشکلات ما در من زندگی. دویم چی؟ مشکلات جسمانی. خدا رحمت کنه مرحوم آیت الله شیخ عبدالکریم حایری رحمت الله علیه بسیار شخصیت بزرگواری در من تاریخ از ما تیر شده. امی حوزه علمی قم را اونمونا در وجود آورده. این خدمت بزرگ داره. شیخ عبدالکریم حایری بچهشان در نام شیخ مرتضی حایری او هم یک از مراجع بزرگ از ما تیر شده. بچه آیت الله شیخ عبدالکریم حایری بچه بزرگوارش دربارش داستان مشهوره که موقع وقتی که شیخ مرتضی حایری بچه از بزرگوار وقتی از دنیا مورد یک از علما خواو مینگر نشه. خواو مینگر نه موقع چطور است موقع برزخ تو چطوره چی چیزا دیدی بعد از مردن و در برزخ چی کار شد و اگر تو در دنیا واپس بیره تو چی کار میخواین کدام عمل را میخواین انجام بدی. موقع شیخ مرتضی حایری موقع اگر ما یک دفعه یک روز وریم خدا در دنیا را کنه ما برای زیارت امام رضا بود. گفت چرا برای زیارت امام رضا چرا بود؟ گفت چون همون روایتی که از امام رضا بود شنیده بودم. امام رضا گفت هر کس برای زیارت از ما یک دفعه باید ما در روز قیامت بعد از مرگ در 3 جای برای دیدار شماییم در 3 جای برای کمک شماییم. گفت ما در دنیا خدا خبر نزدیکای 60 دفعه که چند دفعه برای زیارت امام رضا رفته بودم. موقع تا حالا نزدیکای 30 چند دفعه امام رضا برای دیدن مانده بود در عالم برزخ. این بزرگوار اینمی سید شیخ مرتضی حایری در کتاب لکایی من ایزو کتاب خو یک داستان را نقل میکنم. موقع پدر ما یک شخص ما از پدر ما پرسان کرد گفت شما چطوری تر موفق شدین در زندگی؟
این کلان خدمت را شما چطور انجام دادین در زندگی؟ شیخ عبدالکریم حایری رو موگه. شیخ عبدالکریم حایری موگه ما وقتی که جوان بودم در جوانی ازدواج که کردم موگه دمزو شهری که ما زندگی میکردی امیرنگا یک دانه پندمیک آمده وبا یک وبای آمد موگه زن از ما در نتیجه از وبا فالج زد زن از ما. بعد از چند ماهی موگه چیمایش هم کور شد زن ما، هم فالج زده هم چیمایش کور. شیخ عبدالکریم حایری موگه ما امزول لحظه به بعد تا زمانی که موگه زن ما زنده بود ما تمام روز خدمت چی کردم، پورا زندگی موگه ما خدمت چی کردم و در اثر امزو خدمت هایی که ما نسبت به زن خو کردم موگه زن ما همیشه دعا میداده. به خاطر دعاهای زن خو موگه ما امروز در جاها هستم. توختیم متاسفانه بعض اوقات دمنی بعضی از مردها میگن زن چه معمولی ناجور میشه بنده خدا خاش پیشناش پیندی میشه ناراحت میشه. یه خیر تو خو ناجور شد موگه چمبریز مو درد سر تیار کرد. خدمت مادر یک انسان منو سر جایشی اما خیلی یا قد خدمت به همسر در این جاها رسیده. مگفت ما قد خدمت به همسر در این جاها رسیده. واقعا میترسه. خب امیرنگا مشکلاتی بد اخلاقی والا بد اخلاقی ما روایت برای شما بخوان. ما روایت داره مگه من صبرت علی سوء خلق زوجها اعطاها الله مثل ثواب آسیه بنت مزاحم. پیغمبر خدا یا یک از معصومین روایتش نقل میشه مگه اگر زنی برای بد اخلاقی های شوهر خود صبر کنه تحمل کنه بد اخلاقی های شوهر خورا مگه خدا امو ثواب را که آسیه را داده بود آسیه زن فرعون را خدا امو ثواب را زن نمیده. آسیه چی بود؟ آسیه و زنی بود که خدا متعال برای زن و مرد در قرآن شر ایدیل قرار داده. و ضرب الله مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون. خدا در قرآن میگه ما زن فرعون را برای زن و مرد الگو و ایدیل قرار داد. میقدر بلند مقام داشت حضرت آسیه از زنهایی که در قرآن در نامش آمده. اینی مقام از زن است در قرآن. لہذا باید انسان که است تحمل کنه این سختی ها را بد اخلاقی های شوهر خورا تحمل کنه. امیران عزیزان گرامی یک داستان است مگه حضرت اسماعیل بچه امام صادق علیه السلام یک وقتی مگه زن خور چپ مونه زن خورا میزنه امو اسماعیل کی فرقه اسماعیلیه و امام میدانن کسی مگه دوست زن خور میزنه زن چی ناراض شد از منی خانه بروم بره از خانه بروم بره در نتیجه از این ظلمی که در حق زن خوکت مگه بسیار شدید ناجور میشه اسماعیل فرزند امام صادق علیه السلام که البته ای است مگه مؤمنین دمنیم زی دنیا سزای اعمال خو میگرد خداوند تعالی مؤمنین را کفاره اعمالش دمزی دنیا میده. منی قرآن آیت هم است آیت چی بخوانم مگه ولنذیقنهم من العذاب الادنى دون العذاب الاکبر. خداوند تعالی مگه او مؤمنین را که خدا خوش داره مگه دمزی دنیا ما اگر عملی بد انجام بده ظلم انجام بده مگه کفاره گناهش دمزی دنیا میده تا که در قیامت در عالم برزخ پاک شده بره. واقعا میترسه. مو روایت داره امام معصوم فرمود گفت اگر شما قد اعمال نیک خمور مدد نکنین بلکه اعمال بد انجام بدین گناه برای گناه انجام بدین مگه مو اهل بیت مجبور میشه که این قدر شما برای شما عذاب ها نازل شدن این قدر شما اذیت شدین در دنیا تا که از اینجا پاک شده برین در عالم برزخ. و برای اهل بیت این چیز بسیار سخت تیر میشه واقعا بسیار سخت تیر میشه. امام علی فرمود اگر یک مؤمن در شرق عالم تو داشته باشه من امام معصوم در غرب عالم تو میدم. این قدر اذیت میشه امام معصوم. لذا خوب است من زندگی اگر بعض اوقات دیدین مشکلات آمد اگر ناجوری ها ما ترس نخورید اینا کفاره گناه های انسان هست. شکر کنه خدا را که خدای دمزی دنیا تو کفاره گناه های مرد. لذا حضرت اسماعیل فرزند امام صادق علیه السلام وقتی که ناجور شد بسیار شدید امام صادق آمد وساطت کرد زن چرا در خانه بابی خو رفته بود گفت بیا من بچه مرد ببخشو از تقصیرات بگذر گفت ببخشم برو تا که خدا متعال ببخشه و این از دیست از این ناجوری نجات پیدا کنه. چون امام صادق آمد واسطه تیار شد مگه زن چی بخشید گفت بیا امام ما بخشیدم و انشالله که خدا مشی راضی باش. اونجا بعد مگه اسماعیل که است تو موش ختم میشه ناجوریشی از بین موره. لہذا انسان نباید که است زن خورا اذیت کنه. عزیزان گرامی آخرنا نکته از خدمت شما عرض کنم زحمت شما تمام کسب رضایت. عزیزان گرامی زن و شوهر باید رضایت یک دیگه خور حاصل کنه. الله اکبر. حضرت زهرا سلام الله علیها شما توختیم دمنی آخرین لحظه های زندگی خو از امام علی علیه السلام در رضایت میخواه یا علی از ما راضی است یا نی است. انسان باید رضایت بخواه. عرض کردم برای تمام ممبرز فیملی بچه ها از پدر رضایت بخواه پدر و مادر از اولادها رضایت بخواه
مو فقط آقی والدین نداره، آقی فرزندان هم داره. بعضی از پدر و مادرها توسط فرزندها آق موشن متاسفانه، چون حقوقشان را رعایت نمونه. دمانی قرآن روایات و آیات هم زیاد است عزیزان گرامی. لذا زن و شوهر هر چند مدت یک باری قدردگی خو بشنن. زن شوهر را ببخشی اگر در منیمزی مدتی که مود نششته بودی، اگر ایگو خطایی از ما سرزد شده باشه، اگر ایگو غلطی در ما کردم، ظلمی در حق کردم، مر ببخشو، راضی باش از من. چی عیبی داره؟ بلا وجه بشنه قدردگی خو. مرد از زن خو پرسان کن، اگر ما دمزی مدت اگر تو را عذاب کردم، اگر حقوق تو رعایت نکردم، اگر از دیست از ما اذیت شده، مر ببخش، راضی باش از من. چقدر مهر و محبت را زیاد کنه من خانه اگر زن شوهر می قرار کنه بلا وجه، نه که فقط جنگ کنه ای قرار کنه زبان، نه بلا وجه بیش نمی قرار کنه، کسب رضایت کنه زندگی خو. انشاءالله خدا تمام از ما توفیق بده که برای سیره ائمه علیهم السلام عمل پیرا باشیم انشاءالله. وصبر خدا ختم انبیاء محمد صلوات. بعضی از مصیبت ها در کربلا که گذشت بسیار سخت بود، بسیار سخت بود. اما عزیزان گرامی در ایام فاطمیه دمنی جریان شهادت حضرت زهرا سلام الله علیها او تر مصائب برای علی علیه السلام گذشت که امام حسین هم اون مصائب را ندیده بود. خیلی سخت است عزیزان. کربلا مصائبش بسیار سخت است، کربلا مصائبش بسیار سنگین است. اما بعضی از مصیبت های را که مولای مظلوم مودیدک، اول مظلوم عالم علی ابن ابی طالب دیدک، امام حسین هم ندیدک او مصیبت را. الله اکبر. شما شنیده باشید که وقت روز عاشورا ابو عبدالله الحسین برای گودی قتلگاه افتاده بود. نانجیبات دور امام حسین را گرفته بود. یکی قد نیزه میزد ابو عبدالله الحسین علیه السلام را، یکی هم قد تیر میزد. اونایی هم که نیزه و تیر و شمشیر نداشتند دامن خو قد سنگ پر کدم ده بود، قد سنگ ابو عبدالله. آخر هم وقتی امام حسین برای گودی قتلگاه افتاده بودک، هیچ کدامشی جرأت نمکرد که بور کار امام حسین را تمامشی ترس مخورد. میگو شاید اینالی بوری حسین بالشونه قد شمشیر مورو بیزنه بکشد. یک دنه نانجیب بسیار خبیث بودک، جگر حسین را آتش زدک. از اول جگر حسین در رو مسوخت. های امام مظلوم در بنی گودی قتلگاه گفت آو بیدین جگر ما مسوخت درو، جگرم سوخت. اما نانجیب قد از جمله خود جگر حسین را مزید درد داد. چی گفت؟ گفت اگر میخواین بفهمین حسین زنده یا نه، برین برای خیمه هایشی حمله کنین، برین طرف زن بچه هایشی حمله کنین اگر میخواین حسین زنده یا نه ببینین. من زیارت ناحیه ابو عبدالله مگه حسین علیه السلام قد صورت برای خاک کربلا افتاده بود، اما قد گوشه چمای به طرف خیمه ها نگاه میکرد. تا شنیدگی نانجیب گفت به طرف خیمه های حسین حمله کنین. هرچی کس کی طاقت منه بدن حسین منده بود جمع کدک حسین دیگه نتنیست استشد، مگه برای دو زانو استشد حسین. فریاد بلند کرد یا معشر ابی سفیان ان لم یکن لکم دین و ان لم تکن تخافون المعاد فکونوا احرارا فی دنیاکم. ای معشر ابو سفیان اگر دین ندارین در دنیای خو آزاد باشین، زن و بچه ما چی کار دارن شما؟ با این قدمان حسین میجنگید. در زن و بچه ما چی کار دارن شما؟ با این مرا بیزنید، با دشمن شما هستن. مگه تا همین جمله را حسین علیه السلام گفت دیگه کس جرأت نکرد طرف خیمه حسین بارن. یعنی تا زمانی که حسین را سر از بدن جدا نکرده بودن کس طرف خیام حسینی نرفت. اما ما مگم دلها بسوزد برای علی. دمن کوچه های مدینه چیلدر نامحرم روی بروی علی
شمشیر میزد، یکشی تازیانه میزد، یکشی سیلی میزد. اما زهرا خود برا برای علی انداخت نمونن. نمینم امام زمان مرا ببری. برای غیرت علی چی تیر شده باشه. الله اکبر. امام علی دستاش پشت سر بسته. امام علی محکومه باید سکوت کنه. چی تیر شده باشه. وقتی علی ببینه ناموس چرا درم بزنه. فاتح خیبر. اما یا ابا عبدالله در کربلا در شام غریب هم سخت گذشت. یا ابا عبدالله خوب شد نبودین در شام غریبا. یا ابا عبدالله خوب شد نبودین در دربار ابن زیاد. اگر امام حسین ندیدن اما از او بعد برای خاندان چی تیر شده. بس یک جمله ازادارا آخری شومیا ازادارا منه دربار ابن زیاد مگه نانجیبا درباریان نشسته بودن. یک مرتبه او نانجیب دختر امام حسین سکینه را میبینه. قدر دیگه خو گپ میزنه چی قدر خوب باشه اگر همی دختر را در کنیزی بگذاره. امام حسین خو ندیدن اما سید سجاد در او میدیدن. زینب کبرا چادر سرشینیا روی خورقت در او قدیستای خو پوچ کنه. در او نسبت به خواهرشی نانجیبا نگاه حرام در او کدرهیه. دمانه درباری یزید چکار باشه. ما دیگه جزئیات چی رو نموگم فقط یک جمله مگم. امام حسین سری بریدهشی برای تشت گذاشته بود. برای تشت گذاشته بود. دختر ابا عبدالله وقتی در خرابه شام وقتی درد دل منه بابا اندم که من از ناقه افتادم و غش کردم. بابا تو کجا بودی؟ از ما تو جدا بودی. اندم که مرا دشمن فرمان کنیزی داد. بابا تو کجا بودی؟ از ما تو جدا بودی. امام حسین شاید جواب داده باشه دخترم اندم که تو را دشمن فرمان کنیزی داد. در تشت طلا بودم مشغول دعا بودم. دخترم سری بریده و من تشت طلا در او دانه دانه شما را نگاه میکرد. راوی مگه یک مرتبه سری او بریده حسین چی مایشی واز میشد. گاهی رخیه را نگاه منه گاهی سکینه را نگاه منه. اما یک مرتبه وقتی نگاهشی برای زینب کی مفته چیمای حسین بسته باشه. یعنی خواهرم زینب برادر شرمنده یا ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. پروردگارا به حق پهلوی شکسته زهرای مرضیه تعجیل در فرج آقا امام زمان بفرما. پروردگارا به حق پهلوی شکسته زهرای مرضیه تعجیل در فرج آقا امام زمان بفرما. خدای مهدی فاطمه را برسان. خدای امام زمان مرا توهین منمار کس درو گریه نمونه کس درو آوازبان نمونه. خدایا ما رو ببخش که من نسوسایی چی ما امام زمان تو درم توهین بشیم. بیبی فاطمه زهرا بین در و دیوار مهدی را صدا زده بود. مهدی جان از دشمنای ما انتقام بگیر یا امام زمان ما را توفیق بدی که ما زمینه ظهور تو را فراهم کنیم.
परवरदिगारा कसानी की निस्बत बे औलियाए इलाही, कसानी की निस्बत बे इमाम ज़मान अज़मत तौहीद मना हर चीज उत्तर रुस्वा और शकन दिगरदार परवरदिगारा बहक पहलुई शिकस्ते ज़हराई मर्जिया बा मग़फ़िरत गुनाहान मुनक़ल्ब इमाम ज़मान अज़मा राज़ी व खुशनूद बिगर परवरदिगारा बहक हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हाजात शरइये हमें मुमिनीन मुमिनात मुल्तमिसीन दुआ जम हाजिर बराउरदई बाखैर बिफर परवरदिगारा बिहक़ हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मुश्किलात मसाइल गिरफ्तारी हाय हमें मुमिनीन मुमिनात मुल्तमिसीन दुआ जम हाजिर बरतरफ बिगर खैली मरीज हा इल्तिमास दुआ गुफ्तन मरीज हाई कैंसर दरन मरीज हाई की दरो ऑपरेशन मुशन मरीज हाई दिल खैली मरीज़ा इल्तिमास दुआ गुफ्तन बराई शफायाबी तमाम मरीज हा पहल मर्तबा आए अम्मा युजीब तलावत करें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा युजीबुल मुज़्तर्र इज़ा दआहु व यक्शिफुस्सू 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 परवरदिगारा बिहक़ ज़हराई मर्ज़िया सलामुल्लाह अलैहा मरीज़ हाय हमें मुमिनीन मुमिनात मरीज़ान मौरिद नज़र सिफारिश रहा मुल्तमिसीन दुआ जम हाजिर अगर खुदाई न करदा मरीज़ दरन शफ़ाए कामिल आजिल इनायत बेफरमा परवरदिगारा बिहक़ हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हिजाब व इफ़ाफ़ ख़हरान मारा महफूज बिदा परवरदिगारा मुश्किलात इज़्दिवाज जवानान मारा बरतरफ बिगरदा परवरदिगारा कर्ज़ कर्ज़दारान अज़ ख़ज़ाने ग़ैबी खुदत अदा बेफरमा खुदाया बिहक़ ज़हराई मर्ज़िया सलामुल्लाह अलैहा रिज़्क़ रोज़ी वासिअ व हलाल नसीब हमें मुमिनीन मुमिनात मुल्तमिसीन दुआ जम हाजिर इनायत बिफरमा परवरदिगारा तुरा बिहक़ मुहम्मद व आल मुहम्मद बिहक़ ज़हराई मर्ज़िया दुश्मनान अहले बैत दुश्मनान शिया दर हर शक्ल व लिबास के अस्तन खुदाया रुस्वा और शकन बिगरदा परवरदिगारा ममलिकत अज़ीज़ पाकिस्तान र शर दुश्मनान दाखिली व खारिजी महफूज बिफरमा परवरदिगारा बिहक़ हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हर चीज़ उत्तर ज़ियारत बा मारिफत अतबात आलियात बिलख़स ज़ियारत करबला मुअल्ला नसीब बिफरमा परवरदिगारा बिहक़ हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बारान रहमत अतरा बरमा नाज़िल बिफरमा परवरदिगारा बिहक़ हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा कसानी की बराई बरगुजारी ज़ी मजालिस ज़हमत मिक्शन दर हर तरीक़ ज़हमत मिक्शन खुदाया मनी तौफ़ीक़ात यज़ुना इज़ाफ़ा बिफरमा परवरदिगारा बिहक़ हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हर ची खास किन ना खास किन तो क़ुलूब अज़मोज़ हाजात अज़मो आगाह हस्ती खुदाया हाजात शरइये हमें मुमिनीन मुमिनात मुल्तमिसीन दुआ बिलख़स जम हाजिर बराउदे बाखैर बिफरमा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउद दुआ रहिमल्लाहु मन क़रअ अल फ़ातिहता मअस सलावात असर सुबह शाम के इंशाअल्लाह अल्लामा मूसा हुसैनी इंशाअल्लाह बराई दुशावरी मजलिस में खाना इंशाअल्लाह में जब मनीजुल मजालिस शिरकत करें बर मोहम्मद व मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम